اگر میبینی که توی زندگیت خیلی چیزا به هم ریخته، احتمالاً تو هم دچار بزرگترین اشتباه بشر شدی. خروج از تعادل. خروج از تعادل کی اتفاق میفته؟ وقتی که شما بابت اتفاقات کوچک بیش از اندازه خوشحال بشید. از تعادل خارج میشی. وقتی که شما بابت اتفاقات بد بیش از اندازه ناراحت بشی، از تعادل خارج میشی. نه خوشحال شو، نه ناراحت شو، نه عاشق شو، نه متنفر، نه به یه نفر وابسته شو، نه کلاً قطع وابستگی کن. زندگی و زیستن قانونش بر پایه تعادل نوشته شده. باید چی کار کرد؟ مسیر ما مسیر کماله. توی مسیر کمال تمام هدف ما اینه که شبیه به پروردگار خودمون بشیم. تو واقعا فکر میکنی خدا اونقدر ضعیفه که ناراحت بشه یا اونقدر ضعیفه که نیاز به خوشحال شدن داشته باشه؟ خداوند فارغ از احساساته، چون درگیر این احساسات محدود کننده انسانی نیست که ما داریم. توی کتاب هنر رزم که توسط یک سامورایی 500 سال پیش نوشته شده، میگه اوج رسالت ما یک انسان عادی شدنه. یعنی فارغ از احساسات، فارغ از خشم، فارغ از خوشحالی و فارغ از وابستگی های دنیا. این حرفی که دارم میزنم خود علمه. چرا؟ چون موقعی که مغز از یک مقداری بیشتر دوپامین و سروتونین ترشح میکنه، در مقابل این هورمون ها مقاوم میشه. بعد از مقاوم شدن دیگه تو نمیتونی مثل قبلا خوشحال باشی، دیگه تو نمیتونی مثل قدیم شادی کنی. نتیجهش چی میشه؟ کاهش میل به زندگی، خستگی، استرس، لذت نبردن از زندگی. تعادل. به تعادل برس تا احساس انسان بودن و فارغ بودن و رهایی رو تجربه کنی. آقای احمدی، چجوری به تعادل برسم؟ خیلی ساده است. فقط کافیه وارد کانال ذهن برنده بشی تا مرحله بعدی رو بهت بگم. این پایین بنویس کانال تا کانال داخل دایرکت برات بفرستم.